دوستا و قومای گل سلام. قوما در مختلف سری دنیا در زی روزه روزی فرهنگ و روزی کلچر ازره را در انداز از خود خوار کدم منا و منا تمام از این زحمت ها کسته واقعا قابل قدر است. دوستایی که مرز گامیش نسن خبر استن که ما بلیزی موضوع بسیار زیاد فوکس داشتم که ازره را ریالایز کنم که یار مو یک قوم استی که مو در حالت زوال هستی و چطور که مو این زوال را باید ریورس کنی. دیگه ما د مختلف انداز د مختلف طریقه د تروی مختلف ټاپک د مختلف بهانه کوشش میکردم که قوما را ریمایندر بدم. یک وجهی که ما ای تمام از این تلاش را میکردم مطلب مقصد از ما دو تلاش بود. یک او قومایی که مگمو اهل فکر است، هوی سی قومایی که مگمو اهل فکر است، اهل کتاب است، اهل قلم است. دیگر رول از نا در این شکست بالکل میسینگ بود. یعنی او ایسای ازره که اهل قلم اهل فکر اهل چیز است، اونا درباره زوال ازره سوچ نمیکردن، فکر نمیکردن، کار نمیکردن. یعنی کمکاری قوما اینجا بودم. زو خاطر ما بلیزی گپ زیاد فوکس میکردم. و دویم گپی بود که پیغام از ما برای نوجوان نسل بود. نوجوان نسلی که ما خو معلوم دار است که طفل امروز رهبر فردا دیگه امی طفلا صبح امینا اهل فکر اهل قلم و امینا کست لیدرشپ از را میگیره. بزونار کست ما توی مختلف موضوعات تلاش میکردم که ذهن از ناره طرف ازی ببرم که یار اگر شما میخواین منی دنیای فکر باین، شما میخواین منی دنیای قلم باین، شما میخواین که اینفلوئنسری از این معاشره جور شونین، شما باید کستا سوچ کنین که یار امی قومی که در حالت زوال است، امیر مو از منی زوال چطور کستا برو بدر میتنه. خب گب روزی فرهنگ است و ما کسته گب زوال گب میزنم شاید برای بعض دوستا کسته ناخوشایند باید. خب شما میگنین که مطلب روزی فرهنگ از را که زده گفت چیزا میشه حال دیگه یه خاص خود خو منتقدین هم داره. بعض منتقدین دبلی میوزیک از رگی، بلی دانس از رگی، بعضی کس دبلی خوراکای از رگی، بعضی کس دبلی کالاهای از رگی چیزا مونه. ما البته بلی زو کس ما منتقد نیم، ما بلی از نا کس تنقید نمونه، ما کس اپریشیت مونه می چیزا را چر ما کس اپریشیت نم. وقتی که مطلب ما روزی فرهنگ از رگی که دزی استایلی که ما در روزی روزا کس منی البته منی زی کس بسیار تغییرات ماده که بسیار خوشایند گپ است و بعد از این دیسکشن ما یعنی مو د حالت ایوالو بدو است. ما وزیر تعلق زیر قد از زوال از را کنیکت کنم، لیکن ما یک است اینج میخوایم یک پرنت گفتی از ناکست یک چیزا کست واس کنم، یک بریکت کست واس کنم. یعنی میخوایم از منی ټاپک کم دایگریس کنم، میخوایم دوباره زی ضرور ای گبره انکریج کنم یا اکنالج کنم. اکنالجم کنم انکریجم کنم. او ایسه چیست که مطلب شما میستاله که میگرنین منی زی استال کست رولی زنی آزرد بنیزی بسیار زیاد است. شما تمام از استالار شما که توکن خو از یک لیاس نمایندگی خانه آزرد گیرمونه. البته ایسه میراثی ازرگی زیادتر د منیزی کست روشناس مشه چر کی مدرن خانه ازرگی ازو مختلف است و ای هم کست قابل قدر است که مطلب مو د یک روزی که نمایش ملی مو کست بریزی نمایش ملی ای چیزار بریزی اشتم شه که میراثی ازر نشو بیده. بعضی کست مگه یار آیا مو امی کالا روزانه مو بشی، آیا کست خانه از مو میتر روزانه کست میتر معلوم شه، نه بایدم کست معلوم نشنس. خاطر ازی که یک قومی که زنده است و زندگی زو در حال تحول است، در حال چینج است، تو باید در حال تحول باشی. مطابق شرکت تکنولوژی که در زی رفتاری که تکنولوژی درو چینج بشه، در زی رفتاری که علم پیدا میشه، در زی رفتاری انفورمیشن، در زی رفتاری که نو اینویشنز میشه در منی پوری دنیا، باید که است خانی ازره هم نمایندگی ازو تحولات را داشته باشه، نمایندگی ازو چینج داشته باشه. او چیز را که این چیزا کست نمایش داده میشه او کست حصه میراثی از راسته، میراثی فرهنگی از راسته. و او چیز که اصل گبر که ما میخواستم بگم او است که
این نشانی میراث زنای آذر است. او مادرایی که بسیار در سخت حالاتی که در منی هزارستان بوده که اونا خانه کسته نه صرف کسته مطلب اونا خانه خود سنبال کردن، اولادای سنبال کردن، چیزای سنبال کردن. خود شمال ما نمیخوایم در زیروز کسته واقعا دوباره امو گبار ریپیت کنم که ارمو چطور قتل عام شده، چطور کسته فرهنگ مو است کسته از بین رفت. مطلب بلی هر چیز مو بسیار سیستماتیک والا کسته تلاش شده که از منی آذر کسته علم و هنر و فرهنگ و معیشت و مذهب و هر حصی زندگی آذر کسته سیستماتیک والا کسته تارگت شده. وقت سیستماتیک مطلبی سیستماتیک شاید برای دوستایی که کلیر نیسته است که فرض کو ما اگر جان انسان را تو د عنوان یک مثال بدی، اگر تو فر مثال ناخون تو انفکشن میشه خو ای کست یک لوکل انفکشن است نه، خو مطلب سرت انفکشن نکده، دیلت انفکشن نکده، جانت انفکشن پایت انفکشن نکده، چیمت انفکشن نداره، گوشایت انفکشن نداره. خو ای کست تو گفته میتن یک لوکل انفکشن است. لیکن اگر امی انفکشن منی خون تو بوره و تو خود خبر که گردش خون در پوره جان است، بازو انفکشنی که دیگه منی خون تو مورا و چر که اثرات زو خون منی دل تم مورا، منی لنگز تم مورا، منی گرده تم مورا، د منی رودا هم مورا، منی میده هم است، منی مسلز هم است، د استغو هم است، د پوست هم است، د چیم هم است. اثرات زو کست برای پوره جان تو مای بزیر کست مو سیستماتیک کست مو دیگه سیستمیک مو کسته که اینجا گپ میزنی. بالکل امی گپرم کسته مو درباره معاشرم گفته میتنه نه که وقتی یگو کس که مگر بلیز مو سیستماتیک ولا اتیک شده، یعنی هر حسی گوشی آذر کسته منیش تارگت شده. خب ما کسته دوباره ما ای استیجار که شما منی زمینگرنین که نمایشش تماشا پردهشی گلیم شی چیلیم شی به هر حال چیلیم هم نمیخواستم منیزی ذکرش کنم، لیکن است دیگه کیسه فرهنگی آذر است. خب هر چقدر که مطلب شما خوراکار منیزی میگن بشک ساده خوراک است، بشک جدید دور مردمای از مو کسته خوراکار نمخورن چرکی مطلب روزگارش بهتر شدن دیگه باید میشونه. همونطور که ما گفتم که باید نمایندگی تحولات مکسته شد، نه باید مو خوراکاری که مثلا کسته دو جنریشن پیش مخوردی امیر مخوری، بلکه ما میگم پیش دو خوراکار که مو پیش نه جنریشن مخورد باید دیزی جنریشن نخوری. یک تبدیلی یک چینج خمونیش میشه چرکی تو درباره جسم انسان زیاد خبر میشه، درباره خوراک زیاد خبر میشه، لایف استایل مردم کسته چینج میشه. خب باید مطابق کمزو کسته خوراکای تام کسته باید کسته چینج نه، باید کسته چیزش نه. لیکن مو باید خوراکار زیاد خوری نکنی چرا او زحمات یک حصه مردم از ما بوده، یک مادرای ما بوده که دترویم زو خوراک کسته امی آذر وجودش برقرارش ده. حالی دیگه ما این مثال ازی پیشم دادم که مثلا کسته امریکایی کسته میشه دیات چی ما هم گیار مو کسته در 1930 کسته اینجا گریت دپرشن شد، مطلب اقتصادی امریکا کسته بسیار لیول ستارفت بزون شما تو که نام گیار مو دپرشن ایرا چطور فود بوده، مطلب اینا اور دینوان اپریشیشن نه که یک زمان که اقتصاد از مو فول بسیار بدنمونه کسته تا پرید و سالها منیزو چلید که مطلب مردما بی روزگار شد، خانهاش از دیست چی رفت رو دیگه بسیار سخت حالات او زمان زنای از او دور کسته چطور مردمای خور سستین کردن، چطور پاپولیشن خود چطور خانه کسته نگاه کردن، چطور اولادای کسته سنبال کردن. خود زنی آذر هم کسته اینجا کسته بسیار کلان رول داری خوراکای سادر که شما منیزو مینگرنین که مگیاری کسته اوگری آجای است یا فر مثال کسته اینان بوتا است یا فر مثالی کسته دلده است یا آش تو د غول میری یا قروتیر کسته تو د غول میری. حساب کنو که اینمی خوراکا هی بوده که آذر را دزو دورانی که کلان ایسی زرزمینه آذر غصب شده و کلان قتل عام برای آذر شده و اقتصادی پابندیای بلی آذر شده و تمامی دروازه روزگار بلی آذر بند کده، فول هیوی ٹیکسیشن بلی هر چیزی آذر کسته زده شدن. اینمی خوراکا بودن که آذر سستین کدن، اونمو خوراکا بوده که آذر زنده نگاه کدن، اینمی خوراکا بوده که امروز مو وجود داریم و امروز مو کسته آذر مگی. پس اینا نشانی استقامتی آذر است و منیزی کسته رولی زنی آذر که از منی بسیار محدود خوراکات است، بسیار محدود وسایل، بسیار محدود
آپشنز کسته، یک خوراکای جور کردن که یک معاشره را زنده نگاه کردن، سستین کردن، از بدترین دور اونار کس تیر کردن. پس این خوراکار که میگرنه او آدمایی که بیشعور است، بخشش باشه ما لفظ نمیخواستم بگم، او آدمایی که کم شعور است، بیشعور شاید بد که است، او آدمایی که سوچی بلکه خوب لفظی است، او آدمایی که غور نمونه، فکر نمونه، او آدمایی که گهره تحلیل نمونه، این خوراکار کست دینوانی تخمره و مسخره میگرنه. لیکن او آدمایی که از تاریخ خبر است، او آدمایی که کم غور نه، کم فکر نه، این خوراکار د عنوان استقامت، د عنوان استرگل یک نسل، یک جنریشن که شاید 2-3 نسل 4 نسلی از رکست پیش بوده، این نشانی پسماندگی نیست، این نشانی لالیگو نیست، این نشانی افغانستانی نیست، این نشانی معلوم نیست دیگه، مطلب دیگریتری والا وردایی که بعد نظر بعض مردمان گریاری مو لفظار مو گفتیم، مطلب مو یسیزو مردم نی، مو خوب مردم چرک مو شهری است، مو کست خوراکای مختلف، کالای مختلف، یا لهجه مو کست از نکده بهتر مختلف، مو باید اگر قدزی اگر مو ایگو تایپ اسوسییشن داشته باشی برز مو کست شیمفول است. نه، در نظر از ما کست او نشانی استقامتی از این قوم است. مو همیشه کست که طرف از او خوراکا توخ کنی و امروز خوراکا اختوخ کنی بگی یار خو مو انزینجی ده اینچ کست رسیده. یا فر مثال تو ساده پردار کی اونا خامکوگی کدن یا چیزا کدن دیگه، او کسته به شما باید توخ کنین که یار می کوله که جور شده، می کالا که جور شده، می وسکت که جور شده، می چیزایی که جور شده، خاتوی ازره قد بسیار لیمیتد آپشنزی که اونا داشتن برای کپڑا، یا بسیار محدود اماونتی چیزا که مثلا نخ داشتن، یا سوزن بسیار ناپید بوده، ماشین کالاکوگی و چیزا خوید نبودن دیگه، بازار خو نبوده که در زیر روزا تو بوری رنگ برنگی کنی و برای تو کسته ای آی کسته برای تو چارت دیزاین کنه و تو کسته بوریز بلیگو آنلاین شاپینگ کسته از منی 10,000 آپشنز کسته یک دنه کالای برند کسته برای خود تو انتخاب کنی، این چیزا خو نداشتن. پیش رویشی نه گو فوتو بودن، نه گو ایمیجینری گو چیز بودن، نه بسیار محدود نخ و بسیار محدود سوزن و بسیار سخت آلات اونا کسته یعنی می کولر اونا دیزاین کده. پس اوی ای کسته نشانی چیز را کسته نشانی ریسورسفولنسی از او زنار نشون میده، نشانی کریتیویتی از نار کسته نشون میده، نشانی از نار نشانی این کسته اونار نشان میده که یار اونا کسته در چی سخت حالات اونا کسته چی قدر خوب حس نرم کسته یا فاین چیزا کسته داشتن که مطلب خوبصورتی را کسته اونا نشان دادن. حس خوبصورتی از نار بالکل از منی محدود وسایل بسیار د منی سخت حالات کسته او چیزا کده. پس ای کولر که تو موبشی واسکر که تو موبشی نیست که ما مطلب شطور خو معلوم شم در نظر از ما دیگه، ما او خو فرق نه دیگه قوما مطلب چی رنگا تو ما اگر توپی آزرگی بوشم، ما اگر کالای آزرگی موبشم، ما مطلب د عنوانی از این نشو میدم که مطلب یک تایپی سلوت است، یک تایپی چیز است برای زو زنای آزره که مطلب چند نسل پیش بودن که بسیار د سخت حالات، بسیار د محدود حالات، بسیار د نامساعد حالات اونا ای ظریف کاری را تنیستن، ای تایپ دیکور را تنیستن، قد بسیار محدود وسایل اونا خانه خو را دیکور میکردن، قد بسیار دیگه حساب کنو بعض اوقات ممکن لیول فقر نه مطلب ممکن بلو لیول پاورتی کسته نه اونا کست ازو لیول هم تعرف داد، اونا د لیول سروایول بوده، د زو لیول که مطلب خالی تو پورا گرمیا پورا چیزا کار کنو، صرف کسته تو زمستان تو زنده بمونی، صرف ده حدی امزی که ما نمرم نمزو دورانم کسته یک بلوک مردما مردن دیگه، اولاتای ریزه کسته یک بلوک پیش از پیدایش کسته مرده چرکی مادراش میل نرشت بوده و میدیکل سرویسیس کسته او اویلیبل نبوده و مرتیکوش کسته پیش از وقت کسته فوت میکده دیگه، از خاطر ازی که اونجا نه میدیکل سرویس بوده نه علم طبابت کسته تقریبا از غول ختم شده بوده و خوراکا کسته بسیار محدود بوده و بسیار سخت حالات بوده. شما دیگه ما هم خاطر ای کالای ازرگیر که ما تو مطلب ای خوراکای ازرگیر که ما تو یا او پرده یا دیکور یا گلیمی که د آزرگی منیزی کسته مشه یا نمده که چیزی آزرگی زده مشه، ما نشانی کریتیویتی، نشانی استقامت، نشانی ازی که مطلب سخت جانی
چه زرمون ما منیزی شما چرکی مطلب اگر شما نمایش کنین منیزی حصه مرد بسیار محدود معلوم میشه. یعنی مطلب شما تو که یک از مرتیکه کسته یک دنبوره کسته دغول اشتا میشه، یا مثلا گودن تفنگ کسته اونجی که شما دغول اشتا میشه نه. باقی حصه‌شی که ما میگرنی تمامیش کسته منیزی رولی زنی حاضر کسته نشون میده. پس ما بخشش باشه ما گباره کم منیزی بار شاید ریپیتیشن منو وجهش از خاطر ازی که ما بخوایم نشان بدم که یار شما باید دارت سرخ پدیگ دیش کنکت کنی نه. امروز نه زندگی خور تو قد پس نه زندگی خور کس کم بیشن دوباره زی سوچ کنی و همیشه دیگه دوباره کس ما میگم که در ریمایندر مو برای خود بدی که یار مو یک قوم استی که در حالت زوال استه و این زوال کس برو بدر نشته. پس اینی کالار که میگن اینو خوراکار که تو میگن این توپیر میگن اینی پردار میگن هی برایز مو یک بیسلاین است. خودی بیسلاین مو باید در کجا بوری؟ آیا امروزی که مطلب یا امروز خونی حال دیگه شما خودشم خبر استین که 70-80 سال پیش مردم کس در ولی فضا رفته نه، مطلب دیگه قوم رفته دیگه. ایالی باید نسل از ما سوچ کنه که خو یاره امی کالا کی مادرای از مو در حالتی سروایول بودن، در حالتی چیزا بودن. امی کالا را ما کست چطور جور منم در منی کالایی که سوتیبل است برای خلا خو برای فیوچر از رخ مو طرف است نه، مستقبل از رخ مو طرف مو باید کست بوری که باید پیشی اولادی ریزی از رخ کست باید ایمیجینری کست مو باید جور کنی که مثلا یار تو یک دنه فوتو کی تو داره منیزی فوتو اینی پاست تو است که منیزی مادرای مو کست بسیار د محدود وسایل اینی قص خوشنمای کالا را برید جور کده که تو امروز اور کست دینوانی یک خوشنمای چیز کست تو د جان کده د سرخ کده خوش شده دیگه تو کست موگیار اینی کست فرهنگ از موست. خب ما دینوان یک فرد کست ذمہ داری از ما چیز است. ما باید چیرنگا کالا چیرنگا توپی برای آزره کنم، بس ما باید کس یک سوٹ یا کالای چیزه کنم که او بیتنه انسان را سروایف کنه در آوتسایدی زمین کسته در منی برای خلا کسته در نامساعد حالات اونجی که اکسیژن نیسته، اونجی که گریویتی دغول نیسته، در اونجی که تمپریچر بسیار کسته در شدید چینجیزی در منیز موشه، یا اونجی که ارتعاشات یا مطلب ریڈیشن کس بسیار خطرناک که مطلب برای سروایولیبیتی انسان نہیں دیگه. آیا ما اوج بریزو ماحول کسته ما چیرنگا کسته سوٹ کسته تیار میتونم. خو اگر مادرای مو او زمان او زولا کده خیالی او زمان مو صرف از خاطر زی که بلیز مو جبر بده ظلم بده دیگه. یا اگر تو میخوای قوم خورز تو د خلا بوره د فیوچر کسته مطلب خلا ما از خاطر زی سر نمگم صرف د خلا دیگه تو مو دیگه اکسپیکترم کسته مو میتونه سوچ کنی، لیکن او کسته صرف یک سیمبولیزم شده دیگه. هر قومی که میخواد ترخیخ نشو بده اونگه یار مو تو مو دزی استیج رسیده دزو قله از لحاظ علمی مو دزو قله رسیده، دزو تاپ رسیده، دزو پیک کست مو رسیده که مو میتونه آدمای خورد کست د فضا رایی کنی با اونا کس د فضا سروایف کنه و از فضا کس مو دوباره سیفلی دوباره کس د بلی زمین میری چر که مستقبل انسان میه دیگه. تمامی انسان ها کس میر سوچ نکار مستقبل انسانیت از بلی زمین کس برو است دیگه. اینوار کس د عنوان مثال میدم یا فرم سالتم گه خو یار ما می توپی آزره که مادر از مو بسیار د سخت حالات تیار کده. امروز رول از ما کسته چطور است چرکی امروز کسته گویمزی زدم شه گبیر نیورو لینک زدم شه نه که مثلا تو یار یک توپی که تو مبشی و توپی است تو کسته قد برین است تو میتونه لینک کنه نه. مثلا کسته تو یک توپی است تو کسته دمنیش یا هیدویر که تو داره یک چیزی که تو در سرخمونی منیزو کسته آرتفیشل اینتلیجنس دیگه، مطلب کمپیوتر لگی ده حساب کنه ساده زبان که ما بخوایم بگم دیگه. آلی تو زیره یک دنه تار کسته تو قد برین خود مغز کسته لینک کنی تاکه مطلب پاوری مغز تو کسته چند برابر کسته شونامی تر که فرم سالم گه خو یار یک آینه کی شده خیال مطلب تمام شده بلیشی ای آی لگی ده دینوانی مثال ما کسته خالی ایگا بار مزنم که مثلا اگر مو بگی خو یار مو اگر دیگه قوما دباره اینزی سوچ منه دیگه قوما هم مادرایش دزی سوچ منه هم
پدرش کس د سوچ نه هم مطلب میل فیمیل اردوش کس د بنیزی فیلد کار من هم مردم کس شما خودشم خبر استن که نیورو ساینتیست هم که باشه یا فر مثال اونایی که دمنی آی کار نه و اونایی که دمنی هیلت ساینس کار نه برای مغز انسان در هر رول کی کار نه منی زن و مرد خو اردوش است. خب اصل اینی کس یک اکسپکت است که مو گیار خوی فرهنگ از که مو مناو منی اینی مستن کس برای بیس لاین از موست و او آدمایی که هر ساله استیجار میزنن و این نمایش رمونن که آزرا زیاد چی نره اینی پاست است دوست این میراث فرهنگی است دوست ایر تو هر سال تو ریمایندر میده که یار خو اینی بیس لاین است دوست این حال تو کس درباره فیوچر کس سوچ کنه تو امی چیز رو تو د کجا بردنی رول است تو هر آزری کی انجمایا مطلب رول از ما صرف اینی است که یار ما بایم یک الوا بخورم یک قاشق الوا بخورم خوشحال شنم خو ما کس یک خوراک گازرگی خوردم یا ما یک قاشق دلدا بخورم یا فر مثال ما کس باید کنی این کارا مگم لازمی است این کارا قابل تقدیر است لیکن وقتی که تو سوچ خو یار ما که یک قاشق ما الوا خوردم خب این الوایی که مادر مو بسیار محدود ریسورسز دیگه تو خود تو کنه دیگه منی الوا چیز بده دیگه اونا بورام نداشته خودم خبرم که الوای سمنگ است دیگه علی منی زو چیز است که الوا بیسیکلی گندم که اونا داشتن بسیار محدود گندمی که اونا داشتن عالمو گندم رو که اونا آرت کردن مطلب بیس جوړ شده باز امو گندم رو چنج ننیشسته که مطلب سوز کنه بزمو که خالی مطلب که سوز کده که جوانک زده بزمور زده خشک کده او شده سامنک شی بزمو سامنک رو قدمانی امزو بیسیکلی روغنی که اونا از منی بدرم کده دیگه از منی شیر کی از منی مکن که مود گب شی مکن مزنه دیگه از منی شیر که مطلب روغن چه رونا برو بدم کده امور کست قدم زو میکس مکده دیگه خودی امزو گندم هم کست مین انگریدینت شسته مو کست سویتنر شسته بس باقیش کست خالی روغن دیگه گرد منه یعنی مطلب قد یک بسیار محدود وسایل مطلب برایست یک خوراکی جور کده که نه تر سروایو میده دیگه لیکن او خوراک خود برای دو روز مو مناسب نیست تو شوقه کست خورده میتنه لیکن تو مناسب نیست پس هر انسانی که یک الواکی مخرم خو یاری سروایول فود از مو ده که مادرای از مو بسیار ده محدود وسایل کست اینی چیز رو جور کدن پس ایناری ما کست باید چی تایپی سویت کست جور کنم که او کست برای دوری از مو مناسب باشه دزی دوری که اولادای از مو میشنن دزی دوری که د دوری که مطلب زیادتر مردم زیاد کلوشو رام خره دیگه صبح کست روباتکس کست ما صبح روباتس ما یک بلو کارای خانه رام کست حتی کست روباتس من مو ड्राइविंग کی بودم ड्राइविंग هم یالی مو نمو قضیه قطره که دیست شور میده یک قطره پای شور میده مورم نمونه خو موبیلیتی بسیار کستم بسیار زیاد محدود شده در زی دور مو باید چیرنگ خوراک باید دولتای ریزی مو داشته باشه چیرنگ خوراک کست نوجوانای مو داشته باشه چیرنگ خوراک کست میدل ایجز مو داشته باشه چیرنگ خوراک کست الدرلی مو کست داشته باشه خودم خبرم که در زی دور از تمام زیاد دباو از تمام زیاد پریشر است تمام زیاد چیز کست ولی مغز ما دیگه حال ما چی تایپی خوراک کست جور منم کی هیلث تورا مطلب هارت تورا هیلدی بیله دل تورا هیلدی بیله کست بلड سرکولیشنز تور کست هیلدی بیله لیکن مغز تور کست امپاور کنه مغز چر کی تمام فوکس تمامی کار تمام چیز مین لوڈی کار کست دبلی مغز ماده پس هر کس کی یک دلده کی مخرب یار خو ما کست ای چطور میتونه مطلب می خوراک کی سروایول فود یازره بوده امیر کست ما چطور دمنه هیلدیست فود کست جور کنم کی برای هر طبقه آزر کست برای چیزش نه اینی مطلب یک دعوت فکر است دیگه مطلب برای هر آزره منیزی کست رول کنه و آزر کست ماشاءالله چند میلیون آبادی داره دیگه چند میلیون مغز خو باید تو اش توقع میتونه که یار فر مثال کستمی مسائل خور حل نه دیگه می مطلب می انوویشن میره د منی خوراکای خو انوویشنز میره که او کست انوویتیو کست باشه یک چیز کست داشته باشن خب دیگه ایسا کست ما بخوایم کست بگوموی است که یک قومی که در حالت زوال مایه خودشم خبر استین که بالماور کست از زبان ابن خلدون بگم خب شما خودشم خبر استین که مطابق 6.5 سال پیش ابن خلدون بیسیکلی ساده ترین تیمش که اگر ما بگیم گفت یک قومی که در حالت
عروج در موره یک قومی که در طرف عروج مایه منیزو کسته عصبیت کسته منیزو عصبیت یا عصبیت کسته یا فر مثال کسته ما قومی شناخت چی منیزو کسته مضبوط تر میشه. هر وقت که تو میگنی یار قومی شناخت یک قوم کسته که در مضبوط چی دریه تو بفهم که اینی قوم کسته از منی زوال خود برو بدر کده ای در قدمش در طرف عروج کسته و هر قومی که از منیزو عصبیت شی یا قومی شناخت چی او کسته ضعیف میشه کمزور میشه تارپوت چی شما نشانیش که دیدین بفهمین که اینی قوم کسته در حالتی زوال است. خب اینی دیگه البته اینی روزی که مثلا مو مناو منی ازرگو هر کس دنداز خود ما دزو کار ندارم مثلا ما خالی منیزیم گفتم که اهل فکری ازر کسته زینجی کسته رولش بسیار کم است. ذمہ داری و آدمی که میگم اهل فکر است اهل قلم است تقریبا کسته از غول ناپید است. اینی بد قسمتی تنقیدی از مکسته برای آزرین مینجسته چرکی رولی از این طبقه کسته این بسیار زیاد اهم است. برایزی که مثلا قوم رو تو از منی زوال تو برو بدر منی واور کسته تو در طرفی عروج میری یک قومی که خب نشانیای ازی که مطلب عصبیت کمزور میشه یا مطلب قومی شناختی از منی قوم کسته چیزا میشه او چیز است. مطلب منیزی ابن خلدون مگیار منیزو قوم کسته فردگرایی بسیار کسته زیاد میشه. نه مثلا بعضی افراد منیزو پیدا میشه که او کوشش نه هر چیزی هر قومی مسلک است هر چیزی ما که منی معاشره میشه او کسته گیرد از نا کسته باید چی کار بخوره شما می چیز رو کسته دمزی روزا شما بله سوشل میدیا کسته پیدا کن دوباره امزو کسته ازرگو کسته یک ماه کسته درو جنجال کدر کی فلانی انتر گفت فلانی گرایی کسته دمنی ازر شروع شده خود خال مو اگر ازرگور شما مثلا پیشنن نسلم تو کن یک بلوک فلانی آبده یک بلوک فلانی کسته دبر یزو کسته ازرگو بوده که یار فلانی انتر گفت فلانی انتر او نو فلانی آید نمند فلانی آمد فلانی یک چند روز بود جنجال و جگړه و فساد کسته بود خودون چی رفتن تای خاک خوشتن آزره اون مو آزره کسته مندن رول مطلب چکار کردن که انرژی و توانایی یک قوم رو کستم ضایع کرده یا علم کسته یک چندن فلانی این طرف پیدا میشه چندن فلانی این طرف ما این طرف کدم تو این طرف کدی ما خوبم نو بده ای خوبه پر قوم کسته دگیر یک چندن فلانی کسته چیکارم خوریم مسته کسته که یک چند نفر فلانی کسته اونا کسته پوره یک قوم را کسته از هان شر کسته مشغول نه تمام توانایی قوم کسته تمام انرژی قوم کسته گرد زوم شه که فلانی بال فلانی انتر گفت خب بریزی برای قوم منیزی کسته چیز است منیزو کسته برای قوم کسته زیرو است چرا از چرکی از بلی اصل مسائل قومی بال میشه ذهنی فکری مردما توانایی مردما کسته از بلی چیزا بال و منی قوما کسته دل بدگیم کسته چیزا میشه مانم کو که مطلب این چیز ختم میشه نه گاسپینگ همیشه کسته پاپولر اکسپکت است منی تمام قوما است منی چیز است لیکن وقتی که گاسپینگ کسته و وقتی که اینی فلانی گرایی کسته این منی دامینیت منه بلی قوم و خاص طور پر یک قومی که در حالت زوال است بریزو ای کسته یک بسیار چیز بگم دیگه ما شاید یک بهتر لفظ بریزو کسته ما میخواستم از لحاظی فاتحه بگم که مطلب بگم یار مو باید کسته فاتحه قوم بخانی نه شاید یک کسته مناسب لفظ کسته بریزو نباشه دیگه مو باید بریزو قوم افسوزی کنی شاید نیکست یک بهتر طرزی گفتو باشه دیگه خودون شم توکن دمزی دور شما گرد بردست خود یک دفعه خالی نظر خود کسته بیلین اما شما توکن پورا خطه که شما دمانی امزو مشتین پورش کسته دمانی اردو لفظ استم بارود کا ډیر بنائے واقعا کسته بارود کا ډیر است روز شما خبریاش کسته توکن خریداری اصلا پوره چیزا کسته شما گرد بر خب پوره ملکار کسته شما توکن امی پاکستان که مثلا مو منیش میشنیدم زیرو روزا کسته فوجی خوریم نو درون خوریم نو جاز خوریم نو چه قصه مثلا کسته د سعودی عرب رینا مطلب گرد بر چه قصه ډبل نه یا مثلا انډیا کسته درو چکار مطلب ما خالی مثال میدم مثلا ایران توک عربی ملکار شما توکن دیگه ملکار مطلب شما توکن مطلب شما از یورپ و شمالی امریکا و جنوبی امریکا و ایشیا و گلف خلاصه شما در هر سر دنیا بگیرین تمامی مردما کسته درو پوری قوما کسته درو تیاری نه تمامی قوما کسته د خطر محسوس منه
پروی قوما کست درو د حالت زی آمدن د حالت های الرت است که یار مو اگر خدا نخواسته حالات خراب شد مو کست خودون خور کست چطور دفاع کنی د زیتر حالاتی که او قومایی که وسایل دارن او قومایی که طاقت دارن او قومایی که تمام اختیار و چیزیش د گیر خودور چی هستن اونا ورخطا هستن. یک قومی که مثل آذری است که فول توتلی بی دفاع است، یعنی تو خود اندازه دیده چی حالت بی دفاعی ده چی حالت هستن که شما دمزی روزا شما کابل وشنن که دکانای مردم خراب منن، خانای مردم شاوتیم کست ما خانه مردم کست خراب منن، کٹ زمینای آذر کستی کلان آبادی آذر مگیاری کست سرکاریه یکدم خوی نال سرکاری است. خانه کی آذر زمین خریده، زمین بلیش جور کده، بلیزو روزگار جور کده، اسکول جور کده، سڑک جور کده، سیویج سیستم جور کده، پلمبینگ شکده، الکتریسیتی شورده، خلاصه هزار نو چیزا کست یک دو نسل آذر کست زدن خودون خوره د خاک کدن کست بیله کست بریز خود یک جای جور کدن اچانک ما مگیاری زمین کست سرکاری است اینال مو کست یر دوباره کست شما باید از مو کست یا بخرن یا که بست فرم سال ما دیگه شاو تمبل دوزر مایره خانه مردمار کست مردمار خاو دیوالای مردمار خانه مردمار کست چپا منه یالی مطلب خالی ما نمیگم که مثلا د کابل شما روش نکن د کابل شده د غزنی مشه د بامیان مشه د مزار شدن خلاصه کسته د هر علاقه حاضر کسته تقریبا اینمی ترمشن که تو اینجی دونه هرات مگه تو این خانه جور نمیتنی کسته تو خانه سودا نمیتنی خلاصه به هر حال ما درو گپشم چیزا میزم کی د زو حد کی بلی زن و ناموس این مردم کسته اختیارات زن ناموس کسته مردم کسته از گیرشی گرفتم شو کی مطلب نه اختیار تعلیم خو نداره اختیار چیزی خو نداره یا فر مثال بلی فقه شکست پابندی میزنه اونار خیلی کنو دیگه خود یک اندازه دی که یک قومی که درو دزی استیجی چیز رسته که نه ناموسش محفوظ است، خانهش محفوظ نیست، مالش محفوظ نیست، جانش محفوظ نیست، دزو حالات کسته قوما کسته د جایزی که بگیار مو کسته بسیار محدود وسایل داره، یار مو بسیار محدود انرژی داره، مو کسته بسیار محدود چیز داره، بیا کسته مو یار امی قومی مسائل خور مو اجاگر کنی طرف اصل مسائل مو امی انرژی قوم خورمی وسایل قوم خورمی توانایی قوم خورمی مود کدام جای اینوست کنی که یارم زی مو مکسیمل کس بیتنی که امی قوم را کم سے کم مسائل شرکست کم سے کم کنی امی کس کم سے کم نقصان بال کنن اگر حالات گرد برد حالات تجزیه کنی که یار گرد برد مو همسایم درو چکار میشه دیگه همسایم درو چکار میشه تجزیه کنی که یار بریز مو مزید چیز خطرات درو مایم زمانیز دیل مزید چیز اپورتونیتیز کس بریز مو مایم مو چکار میتنی که امی قومای مزید اپورتونیتیز که پیدا میشه میر استفاده بیتنی از خطراتی که مایم زی خود محفوظ نگاه بیتنی رولی از مو کسته اینمیه نه مطلب کسته اونایی که میگه ما اهل فکر هستم اهل دانش هستم اهل قلم هستم دیگه باید انرژی مردم چیزی مردم طرف انزی چیرل کن لیکن بدقسمتی کسته ما میگه نه فلانی خوبه نه کسته فلانی این کسته طرف فلانی گرایی کسته معدن و این کسته دیگه مطلب تمام انرژی و تمام توانایی و تمام فکری چیزر کسته بخشش باشه دوستا کسته ما گب کلوست ما میخواستم چند گب دیگرم کسته واز کنم لیکن ما کسته دور دراز میشه ما کسته نمیخوام شما رو کسته بور کنم خاص طور پر اورم کسته د روزی که مطلب شما روزی فرهنگ خور کسته مناو منین روزی کلچر خور روز ثقافت خور کسته مناو من از طرف از ما تمام قومار تبریک باشه در آخر ما کسته شما رو دعوت فکر میدم لازمی است که شما قد یک بلوک سوالای شاید قد یک بلوک گبایز ما اگری نکنین دیگه اگر شما اگری نمونین شما از خود بهتر خیال دارین بهتر سوچ دارین بهتر فکر دارین ما خوشحال میشم که سوچ و فکر شما را کسته بشنوم و سوالای شما را کسته بشنوم دوستا کسته خیال خوب بیلین روزتیم خوش گوش منین روزشم خوش شاوتیم گوش منین شاوشم خوش یک جهان تشکر